هموطنان عزیز، تبریک تاریخی به شما مردم ایران برای تحریم سراسری نمایش انتخابات آخوندی. این بزرگترین شلیک سیاسی و اجتماعی رو در روی خامنه‌ای و استبداد دینی است و یک بار دیگر ثابت شد و دنیا به چشم دید که رأی مردم ایران سرنگونی این رژیم استبداد مذهبی است. این جوشش خون شهیدان و پرتوی از کارزار بزرگ دادخواهی ملت ایران است و رئیسی باید در دادگاه بین المللی در برابر عدالت قرار بگیرد. آری، این خواست مردم ایران است، این خواست مقاومت ایران است و این خواست آزادی خواهان ایران است. دیکتاتوری دینی از این انتخابات رسوا ضعیفتر و شکننده تر بیرون می آید و با جلاد قتل عام به جنایت‌های بیشتر دست می‌زند. اما سرانجام با قیام مردم و ارتش آزادی سرنگون می شود. بله، آزادی و جمهوری دموکراتیک حق مسلم مردم ایران است. هموطنان عزیز، دلیران کانون‌های شورشی، مجاهدین خلق ایران، در منتهای افتخار و شرف مقاومت میهنی و آزادی ستان مردم ایران در برابر هیولای استبداد دینی 40 ساله شد. امروز سال روز آغاز مقاومت سراسری در 30 خرداد سال 1360 است. روز شهیدان و زندانیان سیاسی و روز تأسیس ارتش آزادی بخش ملی ایران. روز 30 خرداد روز بزرگ ایستادگی بر مرزبندی تاریخی میان استبداد و آزادی است که تاریخ 40 ساله را درخشان و تابان کرده است. 40 سال پایداری در برابر سرکوب و قتل عام و شیطانسازی. 40 سال مقاومت برای برپایی و پیشروی جایگزین دموکراتیک و 40 سال مبارزه بی‌امان و برافراشتن بی‌وقفه پرچم سرنگونی فاشیسم دینی. آری، این است عزم راسخ مقاومت ما برای آزادی و این است شکوه نبرد آزادی ستان ما.
ممنون. اعلام مؤسسان 5 ارتش آزادی گویای اطلاع مقاومت ایران برای سرنگونی این رژیم است. اون هم درست در نقطه مقابل آخوندها که با به کرسی نشاندن جلاد منفور قتل عام 67 از احتضار رژیمشون پرده برداری کردند. این یک نقطه عطف و چرخش بزرگ اوضاع به سوی سرنگونی رژیم آخوندی است. سی خرداد عید سرخفام مقاومت، سال روز قیام 500,000 تن از مردم تهران در اعتراض به خمینی و ارتجاع حاکم است. 3 خرداد امتداد آرمان‌های مردمی و آزادی خواهانه انقلاب بهمن است که خمینی اون رو به مسلخ ارتجاع و استبداد کشاند. در فاز مبارزات روشنگرانه سیاسی، مجاهدین به مدت 2.5 سال با انضباط بی‌نظیر و تحمل فوق‌العاده چوب و چماق و شلاق و سرکوب و اعدام، اون هم تا فراسوی طاقت که بسیاری از شما در بین اونها بودید، برای مسالمت و برای استمرار یک زندگی مسالمت آمیز سیاسی دستهایشان را به هم زنجیر کردند و کوشیدند. به همین منظور در اون روزگار روزی نبود که مسعود با آخوندهای دونه درشت و سردمداران تازه به دوران رسیده این رژیم و یکایک اعضای شورای انقلاب خمینی بحث و دیدار و گفتگو نداشته باشه. هفته‌ای نبود که در اون بارها با پسر خمینی یعنی احمد که نقش وزیر دربار پدرش رو داشت ملاقات یا صحبت تلفنی نداشته باشه. اما پاسخ خمینی چماق و دشنه و گلوله بود. او تا قبل از 3 خرداد سال 60 54 نفر از مجاهدین رو در تهران و شهرستانها کشت و هزاران نفر دیگر رو به زندان فرستاد. زیرا مجاهدین حاضر به کوتاه آمدن از مرزبندی با ارتجاع و کوتاه آمدن از آرمان آزادی برای خلقشون نبودند. اون روزها مجاهدین برای حفظ حداقل آزادی‌های سیاسی باقی مونده از انقلاب بهمن تلاش می‌کردند و خمینی برای حاکمیت یکپایه ارتجاع و اختناق عجله داشت. در 3 خرداد قیام مسالمت آمیز مردم تهران رو به خون کشید و فردای اون روز دختران 16 ساله رو بدون اینکه هویت اونها رو بدونه تیربارون کرد. اون به دست خود بر مشروعیت گذرای رژیمش این چنین نقطه پایان گذاشت.
این واقعه بعد از 28 مرداد سال 1332 و 22 بهمن سال 1357 مهمترین سرفصل و واقعه پرتأثیر سده‌ایه که الان ما در پایانمون هستیم. به همین دلیل 30 خرداد همچنان زنده و جوشان است و الهام بخش مبارزه و قیام علیه استبداد دینی است. برخواسته از نظرگاه ایدئولوژیکی و سیاسی راهنمای عمل مجاهدین است. اینکه دیکتاتوری دینی تضاد اصلی جامعه ایران و آزادی کلمه نجات است. از یاد نمیبریم که در سالهای اول حکومت خمینی چگونه جبهه متحدین ارتجاع از جمله مرتجعان چپنما مجاهدین رو به خاطر پافشاری بر آزادی نکوهش می‌کردند و حزب توده به مسعود طعنه می‌زد که چرا مقوله آزادی را موضوع عشق و پرستش خود کرده است. بله، مقاومت ما سر به پای فرشته آزادی گذاشته و تمام هستی خود را نثار می کند تا ایران و مردم ایران آزاد شوند. یادآور حقیقت نظری و سیاسی برجسته‌ایه که امروز بر همگان اثبات شده و اون این که افعی کبوتر نمیزاید. رژیم ولایت فقیه هرگز اصلاح پذیر نیست، هرگز قابلیت میان روی ندارد و هرگز تن به انتخابات آزاد نمیدهد. برای اثبات همین حقایق و ترسیم مرزهایی که امروز برای همه روشن شده، مجاهدین در این 40 سال دریایی از خون نثار کردند و الا هنوز هم نظریات فرسوده ارتجاعی و اپورتونیستی خریدار می داشت، مانند اینکه مجاهدین خلق نمی باید بی موقع دست به مقاومت و اسلحه می بردند. یعنی که باید مانند حزب توده، اون هم بعد از جریان 28 مرداد سال 32 به شرایط تسلیم می شدند و ندامت پیشه می کردند. هیهات هیهات از مجاهدین. و مسعود درست رو در روی نظرگاه‌های ارتجاعی و اپورتونیستی مبلغ و پرچمدار مقاومت حداکثر و جنگ 100 برابر بود و هر چیز غیر از این رو خاک پاشیدن در چشم خود و توده های مردم گرفتار آمده در چنگال ولایت فقیه می‌دانست. راستی خیمه شبازی اصلاحات در حکومت آخوندی به کجا رسید؟ دغل‌بازی آخوند خاتمی چه شد؟ و شیادی آخوند روحانی چه نتیجه‌ای داد و چه نتیجه‌ای داشت؟ و امروز جلاد قتل عام روی دوش‌های چه کسانی به ریاست جمهوری رسیده؟ راستی روی دوش چه کسانی؟
هموطنان، کانون‌های شورشی و یاران شورشگر، 30 خرداد 1360 تا 30 خرداد 1400 حکایت 4 دهه نبرد رشیدترین فرزندان مردم ایران با پلیدترین دیکتاتوری تاریخ ایران است. اون روز هم در برابر فاشیسم دینی یک سوال بیشتر نبود: مقاومت یا تسلیم، جنگ یا نه جنگ. و راستی که بدون مقاومت و جنگ با فاشیسم دینی تاریخ ایران چیزی برای افتخار و مباهات در برابر ولایت فقیه و خمینی و خامنه‌ای نداشت. 4 دهه نبرد با نشیب و فرازهای اون، با فرازناهای انتخاب بین قیمت دادن یا بی‌هزینگی، بین ریسک پذیری یا محافظه کاری، بین ایستادگی بر سر اصول مبارزاتی یا فرصت طلبی و اپورتونیسم. و البته این نسل چه زیبا انتخاب کرد و در دل تمام مهلکه ها به آتش زد. از تخت های شکنجه، از تهمت ها، از لجم پراکنی ها و از چوبه های دار نهراسید. و شگفتا که در مقابل تمامی حمله ها و دروغ ها و توطئه های شیطانی مؤمنتر و مصممتر به راهش ادامه داد. راستی این 4 دهه با کدام یک از نبردهای سهمگین تاریخ ایران قابل مقایسه است؟ به نظر میرسه به خاطر فدای بیکران و طول زمان و شرایط بغرنج و رودرویی با دجالیت دینی، اون هم تحت نام اسلام، به راستی بر تارک تاریخ ایران می درخشد. نبرد در برابر حاکمیت هیولای ارتجاع با همه متحدانش، از آنهایی که دشنه‌هایش را تیز می کنند تا واماندگان و تسلیم شدگان و مماشاتگران و پشتیبانان آنها، بله همه در این روزگار به خوبی افشا شده اند. واقعاً که این نمونه تاریخی جدیدی است که البته قیمت اون بسیار سنگین بوده و هست. جبهه عظیم و شگفتی که بیش از 4 دهه با راهبری مسعود همچنان میرزمد و راه میپیماید، اون هم با کهکشان شهیدانش و قتل عام شدگان و زندانیانش و با رزمندگانی که حاضرگویان 1000 بار مصممتر به پیش میتازند. هموطنان، 30 خرداد
جنبش پرتوانی را نمایندگی می کند که مهمترین نهادهای مبارزاتی ایران در 4 دهه گذشته را بنا کرده است. شورای ملی مقاومت ایران که جایگزین دموکراتیک رژیم است و حیات سرفرازانش بزرگترین نه تاریخی مردم ایران به رژیم‌های شاه و شیخ است. ارتش آزادی بخش ملی ایران که نیروی جنگنده ضد رژیم را نسل در نسل به نبرد و مقاومت و قیام برمی‌انگیزد. پایداری اشرف و لیبرتی، برپایی 1000 اشرف و کانون‌های شورشی، اون هم در زیر حاکمیت اختناق و سرکوب، و تشکیل شورای مرکزی مجاهدین با 1000 زن انقلابی مجاهد خلق که در مقابل زن ستیزترین حکومت تاریخ ایران و جهان پیشتازی زن ایرانی در مبارزه برای سرنگونی رژیم را نمایندگی می کند. و همچنین نسلی از مردان که با انتخاب اندیشه رهایی و برابری شگفتی جدیدی در تاریخ ایران خلق کردند. با همین آفرینش ها و همین راهگشایی هاست که تار و پود مقاومت این 40 سال سرشته شده و قوام یافته است. خمینی در آستانه 30 خرداد 1360 خطاب به مجاهدین گفت: من اگر در 1000 احتمال 1 احتمال میدادم که شما دست بردارید از آن کارهایی که میخواهید انجام بدهید، حاضر بودم با شما تفاهم کنم. خمینی در تابستان 1367 حکم قتل عام زندانیان مجاهد و مبارز رو صادر کرد. حکمی که در حقیقت وصیت‌نامه اصلی اونه و این جمله کلیدی وصیت اون به کل رژیمه که همه کسانی که بر سر موضع مجاهدی خود پافشاری کرده و میکنند محارب و محکوم به اعدام میباشند. و در تمام این 4 دهه شعار اصلی و محوری رژیم مرگ بر مجاهد و البته به زبان خودشون مرگ بر منافق بوده. رژیم در این 40 سال با سرکوب و تطمیع و تهدید همه مدعیان رو از سر راه برداشت، اما در این هدف که قطب انقلابی و مردمی مقابل خودش رو از بین ببره شکست خورد. در برابر ریشه های گسترده مجاهدین و مقاومت در اعماق جامعه ایران شکست خورد. در برابر حقانیت خطوط سیاسی و استراتژیکی این مقاومت شکست خورد و در مقابل اسلام رهایی بخش و ضد ارتجاعی و ضد استثماری مجاهدین شکست خورد. آری، آخوندها در برابر حقانیت و اصالت مجاهدین و راهبر اونها شکست خوردند. او که تاریخ این 40 ساله را به مدرسه انقلابی سیاست بر پایه شرافت تبدیل کرده و نامش پیوسته مبارزه و مقاومت و قیام برای آزادی را تداعی می کند.
آخوندها آری، خلق جهان میداند که مسعود رهبر ما، مسعود رهبر این مقاومت و مسعود رهبر آزادی مردم ایران از شر استبداد دینی است. هرچی بگیم کمه و شما هم هرچی شعار بدید باز هم میدونم که دلتون میخواد که بیشتر بگیم، ولی یادتون باشه که همه این انرژی ها رو باید متمرکز کرد برای سرنگونی هرچه سریعتر این رژیم تا مردم ایران از چنگال این همه شقاوت، جنایت و سرکوب هرچه سریعتر رها گردند. درود. آریسی خرداد اسم رمز بنبست شکنی است. مظهر نظرگاه رهایی بخشی است که مقاومت کردن به هر قیمت را مایه ماندگاری و پیشرفت می‌داند. سمبل نسلی است که پرداخت کردن و بدهکاری را منش خود کرده و ضد اپورتونیسم و ضد فرصت طلبی است. فراخوان دائمی به برپایی انقلاب دموکراتیک و جمهوری دموکراتیک است و چنان که مسعود گفت 30 خرداد با همه درخشش و سرخفامیش حد فاصل و شاخصی شد برای دموکراسی و دیکتاتوری و سرمشقی است برای آنچه که باید کرد. انتخابات رژیم با نشاندن جلاد 67 و قاتل مجاهدین بر کرسی ریاست جمهوری تلاشی محکوم به شکست برای نجات رژیم ولایت فقیه است. اما نه دیکتاتوری شاه با آوردن ازهری نجات یافت، نه دیکتاتوری خامنه‌ای با آوردن رئیسی یعنی جلاد 67 نجات پیدا می‌کند. هیچ تحولی در درون رژیم بیش از این نمی‌تواند احتضار سیاسی و موقعیت سرنگونی این رژیم را آشکار کند. اون راه حل نیست، بلکه مظهر بنبست و نداشتن راه حل است. مبین آن است که خامنه‌ای حتی به عناصر وفادار بانده وابسته به خودش هم هیچ اعتمادی ندارد و فقط کسی میتواند رئیس جمهور رژیم باشد که سراپا در قتل عام مجاهدین فرو رفته باشد. بنابراین خامنه‌ای هم رسوایی آوردن چنین کسی رو به جان خرید و هم رسوایی کسادی انتخابات نمایشی رو. مردم ایران با تحریم یکپارچه شعبده انتخابات اراده متحد خود برای سرنگونی رژیم را نشان دادند. این تحریم فراگیر آن روی سکه قیام عظیم آبان 98 است و در آن صدای پای قیام‌های شنیده می شود که در راه هستند.
می‌بینید که جامعه ایران هنوز به شدت جریحه دار کشتار بزرگیه که به دستور مستقیم خامنه‌ای در آبان 98 صورت گرفت. در اون زمان مقاومت ایران شمار شهیدان رو 1500 نفر اعلام کرد. اما تحقیقات دانشگاهی اخیر در آمریکا و انگلستان که از قضا توسط محققان ایرانی صورت گرفته نشون میده که شمار شهیدان قیام آبان بیش از 3 برابر این رقمه. بنا به این تحقیقات که با دقت قابل توجهی انجام شده، شمار درگذشتگان در آبان 98 نسبت به مهر ماه 4200 نفر بیشتر و به نسبت ماه آذر 4900 نفر بیشتر بوده. بنابراین آمار واقعی شهیدان 3 برابر بیشتر از 1500 نفره که بعد از قیام از طرف مجاهدین اعلام شد. ما پیش از این بارها خواستار انجام یک تحقیق رسمی بین المللی درباره کشتار آبان شدیم و روشن شدن شمار واقعی شهیدان ضرورت این تحقیق رو بیشتر و بیشتر میکنه. البته به رغم همه این کشتارها خامنه‌ای همچنان شب و روز از ترس فوران قیام‌های بعدی به خودش میلرزه. او بیشتر از هر کس تو این رژیم از پوسیدگی و ناتوانی حکومتش و همچنین آمادگی اجتماعی برای سرنگونی رژیم مطلع. بنابراین به لاک تدافعی خود پناه برده و به بستن شکاف در رأس رژیم و جنگ با جامعه ایران و جامعه بین المللی رو آورده. بعد از قیام‌های سال 96 و 97 خامنه‌ای بیانیه گام دوم ارتجاع رو اعلام کرد و در اون خطوط تدافعی رژیمش رو ترسیم کرد. حذف جناح رقیب از مجلس ارتجاع، کشتار قیام کنندگان آبان، هجوم بردن به سفره‌ها و جیب‌های مردم، موشک پرانی به کشتی‌ها و نفتکش‌ها یا مراکز کشورهای همسایه و آمریکا و افسار پاره کردن در برنامه اتمی. بله، همه اینها اجزای یک استراتژیه که نماد سیاسی اون رئیس جمهور شدن جلاد 67. اما این استراتژی نه پشتوانه اجتماعی اقتصادی داره و نه پشتوانه بین المللی. این استراتژی شکننده کردن این رژیمه و تشدید چندین و چند برابر تضاد میان جامعه ایران با تمامیت این رژیم. و باز به قول مسعود این علامت اعلام جنگ آشکار و مضاعف با مردم ایران از سوی دزد بزرگ حاکمیت مردم ایران است. از 30 خرداد 1360 فقط 2 قطب وجود دارد: جبهه خلق و مقاومت و آزادی در برابر ولایت فقیه و جبهه ارتجاع و دیکتاتوری و حفظ نظام و رژیم قتل عام. حالا در 40مین سال مقاومت رژیم در گرداب سرنگونی دست و پا میزند. اونقدر که سرنوشت خود را به جلاد پلیدی گره زده که نام و نشانش
معرف پایان کار این رژیم است. خوشبختانه امروز مهمترین نهادهای غیر دولتی مدافع حقوق بشر با مردم ایران در مورد ضرورت پیگرد رئیسی جلاد همراه و همصدا شده اند. دبیرکل سازمان عفو بین الملل خانم کالامار گفت رئیسی به جای قرار گرفتن تحت تحقیقات کیفری به خاطر جنایات علیه بشریت در منصب ریاست جمهوری قرار گرفته است. این نمودی فجیع از قصور جامعه بین المللی در رسیدگی به بحران مصونیت ساختاری در ایران است. بله، اکنون در سال 1400 بعد از 100 صفحه تاریخ ایران که با نامهای پرننگ و عاری همچون سرپاس مختاری و ثابتی و لاجوردی و رئیسی و رضاخان و شاه و خمینی و خامنه‌ای شناخته میشد، در حال ورق خوردن است. تاریخ پر افتخاری که 30 خرداد مثرانه است با حماسه های درخشانی همچون عاشورای اشرف و موسی، فاروق جاویدان، پایداری اشرف و 1000 قیام خونین از 30 خرداد و قیام های مشهد و قزوین تا عاشورای 88 و قیام دی 96 و آبان 98 شناخته می شود. آری، کهکشان قیام ها تا روز سرنگونی و دادخواهی شهیدان قتل عام ادامه دارد. سرنگونی. درود بر شما. اون دختران و پسران 15-16 ساله معصوم که حتی اسمشون رو نگفتند و در فردای 30 خرداد به دستور خمینی اعدام شدند، بله، بذر خونه‌های آنها حالا همه جا سرسبز شده و به صورت کانون‌های شورشی در شهرهای ایران به پا خاسته‌اند. نام‌های جاودانی که زینت 40مین سالگرد 30 خرداد است. مجاهدانی که در روز 30 و 31 خرداد سال 60 جاودانه شدند. مجاهدانی مانند مقصود آخریان، ابراهیم ابراهیمی، زهرا ابراهیمیان، کبرا ابراهیمیان، رامین ارسطافر، عارف اقبال، منوچهر اویسی، داوود پورنصیری، غلامعلی جعفری، سید رضا جمشیدی، آریا حدیدی، محمد اسماعیل حسین زاده، کوری درودی، رامین دشتی، طاهره دهقی، علی
دهقانی نژاد، حبیبه ذوالفقاری، محمد رضا رمزی سهرابی، ندیم الکریم روحی طیب آبادی، علی اصغر زهتابچی، رسول زینالزاده، سعید سرایدار، کوروش سیفی، مریم شاکری، غلام صداقت، منوچهر طلایی، پروانه ظهیری، علی غفوری، فاطمه فاضلزاده، محمد جعفر فکوری، راضیه قبادپور، جعفر قنبرنژاد، حمیدرضا کریمی گرگانی، زینب محمودی، سعید مدغم، سید حسین مرتضوی، سید حسین معصومی، مهدی مفرح، منوچهر مکلابی، محمود مکوندی، محمد ملک، رضا نصاری، زهرا نژادیمانی، محمد نعمتپور، محمد نعمتزاده و رامین نقاشزاده. بله، این است ستارگان پرفروغ نسلی که پرچم سرنگونی رژیم را یک روز و یک ساعت هم بر زمین نگذاشته است. این پرچم به طور قطع و یقین بر ویرانه‌های بیت خامنه‌ای به اهتزاز در می آید و اون روز دیر نیست. فریاد 120,000 شهید آزادی به گوش می رسد و این صدای کانون‌های شورشی و ارتش آزادی و مؤسسان پنجم آن است. این صدای قیام‌های بنیانکن است که طنین آن سراسر جامعه را ملتهب و سراپای رژیم را وحشت زده کرده است. آنها می آیند و 30 خرداد و همه قیام‌ها و مقاومت‌های 40 ساله را به پیروزی می‌رسانند. آری، رژیم اعدام و قتل عام سرنگون می‌شود و مردم ایران پیروز و آزاد می‌شوند. سلام بر آزادی، سلام بر شهیدان، درود بر همه شما.